یک رادمردی رو فعلا ما از دست دادیم و آثارش، بزرگترین خدماتش پابرجاست. یک مطلبی رو اینجا اضافه کنم که واقعا خدمتی که ایشون به ایران کرده شاید اینو کمتر کسی اطلاع داشته باشه. ایشون وقتی که به حساب کتابخونه سلطنتی رو تصدیشو داشت به معاونت وزارت دربار، خب امکاناتش زیاد بود، میتونست به هر دانشگاهی مراجعه بکنه و یا کتاب‌ها رو جمع آوری بکنه. یک کار واقعا شاهکاری کردیم من با کشور در حدود 100 تا کشور تماس گرفته و از اینها که در مورد ایران، فرهنگ ایران، تاریخ ایران، تمدن ایران، هر چی که دستشون رسیده از 100 تا کشور این مجموعه ها رو جمع آوری و آورده در همون کتاب. اولین چیزش به اسم جایپای فرهنگ ایران در جهان. این اولین نسخه کتابی بود که قبل از این فاجعه 1357 ایشون اینو منتشر کرد. ولی این شامل صدها نسخه کتابه، برای اینکه از 100 تا کشور به حساب دنیا این مجموعه را آورده بود، جمع کرده. و یکی از اون کارهایی که ایشون نه در فکر مال برای خودش بود، نه در فکر جان خودش، در تنها فکری که داشت که این گنجینه فرهنگی ما رو حفظ کنه. و این چیز رو من نشون میدم که ملاحظه بفرمایید. حالا اینجا چیزی بود، این قفسه به اصطلاح کتاب هاست مال 100 تا کشور که از آذربایجان شروع میشه به ترتیب آلبانی، نمیدونم آلمان، اتریش، فلان تا میاد به یوگسلاوی ختم میشه. یعنی اینا هر رنگی که میبینید یک کتابه که توش پر نسخه های به اصطلاح مربوط به فرهنگ ایران جمع آوری شده. ایشون کار واقعا شاهکاری که کرده، اینو وقتی از ایران خارج میشه که خودش فقط تونسته به حساب تک تنهایی خارج بشه، اینا رو سپرده دست یک ایرانی پاکنهادی از دوستان خودش. و این بود تا اینکه در سال 2004 یعنی 6 سال قبل تونست این کتاب ها رو به وسیله‌ای که ببینید چقدر مشکله، از همون دوستش از اون طریق بیاره بیرون. یعنی بزرگترین سرمایه فرهنگی و تاریخی ما رو این به این وسیله حفظ کرد و بیرون آورد. و در جلسه‌ای که در دانشگاه سوربن در همون اپریل 2004 تشکیل داد، این با دعوتی که از ایرانیا کرده بود و اساتید ایران شناسای تعداد زیادی، این مژده رو داد که این ملت ایران، من این گنجینه رو براتون حفظ کرده بودم و از ایران هم خارج کردم. منتها این کار یه نفر دو نفر یه روز دو روز نیست، یک هزینه خیلی سنگینه برای چاپ و بررسیش میخواد به زبان‌های مختلفه و به این دوباره باید ترجمه بشه و چاپ بشه. این کتابایی که 100 تا نسخه فقط در هر کدومش شاید هزارها برگ سند تاریخی باشه، واقعا بزرگترین سرمایه ماست. بنابراین این کار رو ایشون انجام داد و یک نسخه اولی رو دانشگاه اسپانیا عرض بشود که هزینه‌اش رو تقبل کرد و ایشون اینو در حدود 3 سال قبل از طریق دانشگاه اسپانیا منتشر شد. یعنی این کتاب که به صورت دایره المعارفه به نام اسپانیا ایران، این اولین نسخه بود که این زحمت رو کشید و نظرش این بود که یک هیئت امنایی درست بشه، چه از لحاظ اداره مالیش، چه از لحاظ اداره حساب تنظیم این کار، که تعدادی افرادی رو در نظر داشت. ولی متاسفانه این انجام نشد و من امیدوارم حتی با پسر واقعا بسیار فرهیخته و همین پسر همون پدره که چجور اینا رو داره حفظ میکنه، من ازش خواهش کردم که در جریان بذاره و اینا رو ما بتونیم به اطلاع تمام ملت ایران برسونیم. همونطور جناب آزادم اشاره کردن، ما اولین روز از یک رسانه 2 ساعت وقت گرفتیم. این هم بازم عرض میکنم، نه به لحاظ ماتم، نه به لحاظ سوگواری، به لحاظ فقط بزرگداشت و یادآوری این مرد. بنابراین من امیدوارم که همیشه این مرد یادش، آثارش، خدماتش در قلب ما، در روح ما، در فکر ما جا داره و اون بزرگترین قدمی که در راه
خرافه زدایی، ایشون من یکی از اون محاسنش بگم، اولا به هیچ کسی من در هیچ نوشتهش تا حالا یه لغت یه ذره سبکم ندیدم چه برسه اهانت. مدعا اسم میبره حضرت موسی، حضرت عیسی، حضرت محمد فلان، ولی مسئله این مسئله خرافات دینی است که حالا دنیا که تنها ما نیستیم، بزرگتر از ما مسیحیت کشیده در دورانی که قبل از رنسانس بودیم. این رنسانسی که من فکر میکنم بعد از به حساب فروپاشی حکومت جمهوری اسلامی به ایران رو خواهد داد، تمام منطقه رو خواهد گرفت، چون ما شجاعدین شفا رو داریم. ما 2 تا حمله رو گذروندیم، یعنی متحمل 2 تا حمله عرب شدیم. یکی 1400 سال قبل، بعد از درون ما فردوسی پا شد، تاریخ ما رو، زبان ما رو، هویت ما رو حفظ کرد. این انقلاب منحوس هم که باز حمله دوم عربه، اینا رو شما فکر نکنید عرب نیستن. حالا یک چیزی مثالی بزنم، یک ملخایی هست در طرفای منطقه ویرجینیا، مریلند و واشنگتن دی سی. اینا 20 سال یه دفعه پیداشون میشه، یعنی اینا تخمشون هست تو زمین، اون تا یه دوران 20 ساله داره که اینا میاد، که در حدود نمیدونم 17 سال قبل بود که اومدن، یعنی مردمی که اونجا بودن زندگی میکردن یادشون میاد. یک ملخای درشت به اندازه گردو، و بعد از 10 روز 20 روز که تمام این درخت‌ها رو میخورن و داغون میکنن، از بین میمیرن، از بین دیگه نیست میشن، ولی این تخم رو میریزن. این عرب ها 1400 سال قبل اومدن این تخم ریختن. اینایی که میبینید ایرانی نیستن، اینا همین تخمای بلد زنای عرب. ولی ما به جای فردوسی در مقابل حمله اعراب، اول اعراب، در حمله دوم شجاعدین شفا رو داریم. این بزرگترین راهنمای ما برای از بین بردن این خرافات و این آلودگی که 1400 سال ما دامن گرفت.